امروز که آخرین جلسه استفاده از این سازوکار تبعات و آثاری داره که قطعاً متوجه طرف‌های مقابل هم خواهد شد. من عرض کردم هیچ دلیل و توجیهی برای توسل به این سازوکار علیه جمهوری اسلامی ایران وجود ندارد مگر اینکه برای اعمال فشار ناموجه و غیرقانونی سیاسی. مقامات کشورمون سپردن خب گمانه‌زنی‌های مختلف. فحوای نامه با توجه به صحبت‌های عمومی رئیس جمهور آمریکا از اون صحبت‌ها فاصله چندانی نداره و بر اساس همون عناصر تنظیم شده. علالأصول پاسخ ما به این مکاتبه بعد از تکمیل بررسی‌ها از طریق مقتضی داده خواهد شد. خیلی روشن هست ما به هر گونه تعرضی علیه تمامیت سرزمینی، علیه امنیت و منافع ملی ایران با قاطعیت و با تمام نیرو پاسخ خواهیم داد. در این مورد هیچ تردیدی وجود نداره. حمله نظامی آمریکا به یمن که متاسفانه اولین بار هم نیست انجام میشه، قطعاً یک جنایت هست، محکوم هست بر اساس همه اصول و موازین منشور ملل متحد و حقوق بین الملل. آقای بقایی، در هفته‌های اخیر ترکیه اظهارات